سلام شوقی. سلام بر زبیر. چی خریدی؟ بیا مقداری آذوقه است. یه مشکل رویت تازه شد. دست درد نکن. تنها بازگشته ای؟ آری، برای خرید آذوقه از جابر و پدرت جدا شدم. زلفا باقی مانده سکه هایی که پدرت برای خرید به من داد. صبر کن، میخوام چیزی بدونم. تو درباره من چگونه فکر میکنی؟ میدانی زلفا، من به خاطر تو همه چیزم را از دست دادم. چه کنم؟ از همان ابتدا شیفته‌ات بودم. آن روز که در بصره تیر به سویم نشانه گرفتی و به درخت خورد، با خودم گفتم شاید دختر عنوان میخواهد این چنین چیزی به من بگوید. کاش به جای آن درخت قلبت را نشانه گرفته بودم. نشانه گرفته ای؟ تیری که در قلبم نشاندی جانم را دارد میگیرد. تو میتوانی نجاتم دهی. برای چه باید این کار را کنم؟ خب برای اینکه من یعنی نمیدانم چه بگویم. تو بگو من چه کنم که جوابم را دهی. میدانم در گذشته خطاهایی بسیار کردم، راهزنی، همراهی با حاکم. میدانم اشتباه کردم. خیال میکردم با این کارها میتوانم به تو برسم. تو هنوز با آن کسی که بتواند اعتماد مرا جلب کند فاصله داری زبیر. چه گفت؟ زبیر؟ زبیر؟ یا او شمشیرزن ماهری است. سالها راهزنی کرده، حیله های جنگ را خوب می‌داند. بهتان بگویم او به تنهایی توانست کاروان مرا غارت نماید و مردان مرا مغلوب کند. اینطور که معلوم است با بد کسی طرف هستیم. ولی خب هرچه باشد او یک راهزن بیش نیست. کشتن یک راهزن کار سختی نیست. با یک چشم هم زدن سر از تنش جدا میکنیم. خوب است، خوب است. اگر چنین شود به هر کدامتان 50 سکه دیگر خواهم داد. اما تا من نگفتم هیچ اقدامی نمی کنید. خیالتان راحت. بیا شوقی.
بفهم. حالت دگرگون است زبیر. چه در سینه داری؟ سرگشتگی، گمگشتگی، شیفتگی، نمیدانم. خطاهای گذشته‌ای که نمیدانم چطور از زیر بار نکبتش فرار کنم. گذشته سیاحت را فراموش کن. به آینده بنگر. مانند صیدی که در دام صیاد اسیر باشد، در چنگال نکبت گذشته فرو رفتم. میدانم. مدت هاست برزخ وجودت را در نگاهت میبینم. تو چطور فهمیدی که من در برزخ به سر میبرم؟ هرچه در این سفر بیشتر پیش میرویم آشفتگیت بیشتر میشود. گویی روحت در عذاب است که این نشانه خوبی است. باز دوباره چیزی گفتی که من نفهمیدم. ولی این را میدانم که آتش در درونم شعله‌ور است و مرا دارد میسوزاند و هیچ راه نجاتی ندارم. از کجا میدانی راه نجاتی نداری؟ از آنجا که همه این راه ها را رفتم. باز که خداوند را فراموش کردی زبیر. نگذار آتش درونت ایمانت را بسوزاند. هندوانه سرخی است. حق با جابر بود دخترم. اگر فرصت کافی پیدا کند اصلاح می شود. هرچند گذشته روشنی ندارد، اما در همین چند روز لیاقت خود را ثابت کرده. اگر چنین باشد می توان به او اعتماد کرد. اگر درباره‌اش تردید داری می توانیم از امام در موردش کسب تکلیف کنیم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد السلام عليكم. دنبال من یالا. ها زبیر، قصد رفتن داری؟ سفر به خیر. دیگر وقت رخصت خواستن است. رخصت برای چه؟ دیگر وقت جدایی فرا رسیده. جدایی برای چه زبیر؟ مگر نه اینکه آمده ای تو همراه ما شوی؟ آری، اما دیگر همراهیتان کافی است. نه زبیر، بهتر است تا منزل آخر در این سفر همراه ما باشی. حال که در این مسیر گام برداشته ای سستی نکن. سستی نمی کنم، اما دیگر لیاقت همراهیتان را ندارم. امیدوار بودم در کنار شما حادثه‌ای برایم رخ دهد که راهم را از گذشته‌ام جدا کند، اتفاقی که سرنوشتم را دگرگون کند، اما دیگر نمیتوانم. از نظر من تو دیگر زبیر راهزن نیستی. چشمان تو بر حقایق بسیاری گشوده شده. تو در مسیر حق گام برداشته ای.
حتی در رساندن کلام ولی مسلمین به دوستانش سهیم شده ای. اینها حادثه نیست؟ آنهایی که من در این سفر دیدم و با آنها همراه بودم تمام عمر خویش را صرف عبادت خدا کردند. چطور زبیر راهزنی مثل من میتواند یک شب خودش را جز آنها بداند؟ نه عنوان، بهتر است راهم را جدا کنم تا ببینم خداوند چی برایم تقدیر کرده. رفت؟ آری. به کجا؟ نمیدونم، فقط گفت بیش از این نمیتواند اینجا بماند. درون آشفته ای دارد، خیر و شر قوقایی در وجودش به پا کرده. او باید تصمیم خود را بگیرد. خب زبیر، تقصیر خودت است. من و تو می توانستیم با هم خوب کار کنیم، اما تو با ما ناسازگاری کردی. من نیامدم اینجا که با تو درگیر شوم. آمدم تا فرصت دیگر به تو دهم. بهتر از همینجا با هم کنار بیاییم و کار را تمام کنیم. با این شمشیرهای آماده فقط یک راه میماند. آن دیگر بستگی به تو دارد. من میدانم کسانی که از کوفه به مدینه میآیند به زودی با امامشان دیدار خواهند کرد. فقط کافی است محل اختفایشان را به من بگویی. از من دیگر چیزی نخواهی شنید. از همان ابتدا اشتباه کردم، با شیطانی مثل تو همراه شدم. باید همان موقع خونت را میریختم. این حرف تو عاقبت خوشی ندارد. بدان تا لحظه‌ای که زندم دستت به عنوان جابر نخواهد رسید. خواهیم دید. امانش ندهی.
سلام علیکم پدر جون. خدا قوت. سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صل على محمد وعلى محمد. الله أكبر. الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. الله أكبر. الله. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم حمید. قبول باشه مامی. قبول حق باشه. قبول باشه. قبول حق باشه. براتون قدری آذوقه آوردم. دست شما درد نکنه. آذوقه مهم نیست حمید. از امام برایمان بگو کی میتوانی ملاقاتش کنی؟ به زودی. به زودی؟ امام فرمودند که صبح فردا در مسجد قبا حاضر باشید. ایشان نیز بدانجا خواهند آمد. الحمدلله سرانجام وقت دیدار فرا رسید. خدایا شکر. اگر اجازه دهید من مرخص شوم. باید دیگران را نیز آگاه کنم. خدا نگهدار. مراقب خودت باش. خدا نگهدار. چرا ایستادی؟ کاش من رو نجات نمیدادی. سزای خیانتکاری مثل من فقط مرگ است. من فقط جانت را نجات دادم. بهتر از فکری به حال روحت بکنی. روحم در زندانی بزرگ اسیر است. پس وقت آن رسیده که نجاتش دهی. تو که راه فرار از زندانها را خوب میشناسی. مرا رها کن. برو. روی بازگشت ندارم. کجا میخوایی بروی؟ نمیدانم. پس راهی را که شروع کرده ای تا به آخر برو. توانش را در خود نمیبینم. تا به حال نشنیده بودم از ناتوانی حرفی بزنی. تو میگویی چه کنم؟ پدرم میگوید همراهی تو با ما تا مدینه حکمتی دارد. اگر به این حکمت ایمان داری بمان. اگر نه برو. این پارچه را میگفتی حکیم؟ آره همین است. بردار. قدری میسوزد زبش. تحمل کن مرد، تحمل کن. خودت گفتی سرنوشت ما با هم گره خورده. پس رفیق نیمه راه نباش. کاش میتوانستم گذشته هم راه هم جبران کنم. همین که تصمیم گرفتی دست آن عامر خدا نشناس را از سرمان کوتاه کنی و جلوی وسوسه هایش ایستادی، معلوم است که در مسیر جبران گذشته ها گام گذاشته ای. کاش همه را مثل عامر میشناختم. فکر آن بیچارگانی که راه به رویشان میبستم و اموالشان را غارت میکردم لحظه‌ای راحتم نمیگذارد. برای همین است که میگویم گذشته‌ام را نمیتوانم جبران کنم. همین که به محضر امام رسیدیم از او درباره تو سوال میکنه. ایشان بهتر از هر کسی میدانند چگونه میتوانی از دیون گذشته رها شوی و خود را خلاص کنی. اگر چنین شود من به آرزویم میرسم.
او دیگر کیست پدر؟ حمید است. انشالله خبر خوشی برایمان داشته باشه. زیارتشون بکنیم. لذت دیدار امام رو بگذاریم. بله. شما تو دوستان خب ایسا مدت ها بود شما رو ندیدم. کجا می روی؟ به بازار می روم. بازار؟ آری. از این سو؟ مگه اشکالی دارد؟ با خود چه داری؟ هیچ امرا ندارم. سرباز! منو لباسایش رو بگردید. برای چی؟ من گفتم چیزی امرا ندارم. چه میکنی؟ چیزی با خود ندارد قربان. به زندان که بروی چیزی برای گفتن خواهی داشت. ببریدش. زندان برای چی؟ من که گفتم چیزی امرا ندارم. برای خرید به بازار میرفتم. ولم کنید. میگم ولم کنید. ولم کنید. مگر من چه کردم؟ گفتم که برای خرید به بازار میروم. ولم کنید. ولم کنید. دل شوره و انتظار جانم را میگیرد. الان مدت هاست که از موعد مقرر گذشته، اما از ایشان خبری نیست. از اینجا تا مدینه مسافت زیادی است. شاید در راه باشند. شاید هم امام مصلحتی دیگر دیده. اگر چنین بود حمید را به سوی ما میفرستند. باید به شهر برویم، به خانه امام. شاید حادثه ای رخ داده. نه دوستان، چاره کاری نیست. منزل امام تحت مراقبت شدید سربازان است. رفتن ما مشکلی را حل نمی کند. باید چاره دیگر بیاندیشیم. چاره چیز جابر؟ شما همینجا بمانید. من به هر شکل ممکن به شهر می روم و از منزل امام خبر می گیرم. تو نه جابر. بهتر است این کار را من انجام دهم. شما برای ماموران شناخته شده اید. بگذارید من نیز برای شما مفید باشم. باشد زبیر. فقط بگویید چه کنم. من نیز با تو میآیم. نباید این سفر را تنها به پایان برسانی. حال که چنین است شتاب کنید. از میان نخلستان ها بروید و مراقب خود باشید. شایدم امام را در راه دیدید. بروید. مراقب خودتون باشید. خدا نگهدار. خدا نگهدار. مواظب خودت باش. پیاده شو. خدا قوت.
خنجر زیبایی است. بله بابا. سلام علیکم. دنبال من بیا. چاره کار چیست؟ نباید دست روی دست بگذاری. هندوانه عسلیه. بدو هندوانه سرخ ببر. بدو. چه خبر اینجا رو انقدر شلوغ کرده ای؟ سلام قربان. بفرما هندوانه. شرط می‌بندم آتش کردی. بفرما. آقا چرا ایستادید؟ بفرمایید. بفرمایید هندوانه عسلی. هندوانه شیرین هست؟ شیرین عسلیه. خیلی خوب بسه. خیلی شلوغش کردی. برو. چرا ترش میکنی قربان؟ ما که پولش رو نخواستیم بگیریم. بفرمایید گلویی تازه کنیم. بفرما. من که به جز هندوانه چیزی ندارم. شیرینه یه هندونه؟ عالیه. عرض نکردم؟ شیرین است. عسلیه. عالی. بفرما. آی هندوانه فروش، چند هندوانه هم برای این خانه بیاور. به روی چشم. بفرما. اینها را ببر داخل، بقیه را خودم میآورم. به به. عجب جنودی یکم. مشغول باشی. دستش درد نکنه. به موقع بود. واقعا هلاک میشدید. بخورید نوش جانتان. بخورید که پولش رو از صاحب خانه میگیرم. بخورید یارو نگو. زمانه شیرین است. اگه تو 100 تا چهره داری، من 100 تا جان دارم. میدانم با تو چی کار کنم. جگره با هم بخورید. نه جابر، من نمیتوانم. همینجا میمانم تا تو بازگردی. برای چه زبیر؟ این همه رنج سفر به جان خریده ایم. برای چنین لحظه ای؟
من لیاقتش را ندارم. اگر نداشتی الان اینجا نایستاده بودی. اینجا جایی است که میتوانیم برای لحظاتی هم که شده در جوار مولایم روحمان را سیراب کنیم. جایی که حقایق بیشماری به روی ما گشوده خواهد شد. چه بگویم زبیر؟ هر بار که به اینجا میایم حالی عجیب دارم، حالی که گفتنش در قالب کلمات سخت است. الله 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 سلام جابر ابن حیان. سلام بی ابن رسول الله. مشتاق دیدارت بودم. از اینکه دوباره تو را میبینم بسیار خوشحالم. کاش فرصت مناسب بود تا دیگر دوستانمان را نیز ببینیم. آنها همه مشتاق دیدارتان هستند و همچون من سوالات فراوانی دارند. میدانم. داخل بیایید تا جواب سوالاتشان را به شما بدهم. سلام. چه شده زبیر؟ گفته بودم روزی از این برزخ نجات پیدا میکنی. امروز همان روز است. تو دوباره متولد شدی زبیر. خداوند تو را بسیار دوست داشته که تولدی دوباره نصیبت کرده. قدرش را بدم. امام این را میدانست که به دیدارش میدم. منتظرم گویی از ابتدا قرار بود من گام در این مسیر بزنم و او این را میدانست. امام منتظرم بود جامعه، منتظرم بود. و تو چقدر خوب پاسخ این انتظار را دادی. اگرچه دیر، اما به سرچشمه رسیدی و سیراب شدی. زبیر، بسیاری از مردم نمیدانند کسی انتظارشان را میکشد تا دستشان را بگیرد و سیرابشان کند. برای همین در زندگی خود غرق میشوند و دست و پا میزنند. فقط کافی است تو بخواهی و دستت را سویشان دراز کنی. بگمانم دیگر میفهمم چه میگویی. از دست سربازان حاکم گریخته اید؟ نه جوان. گویی آنها به دنبال شما هستند.
من صدای پای اسب سربازان را خوب میشناسم. شاید از شهر تعقیب ما کردند. تو مسجد برو بگو همه از آنجا دور شوند، من معطلشون میکنم. نه زبیر، با همین کار را میکنیم. انگان و دیگر یاران ما منتظرین پاسخ هستند. برو، نگران من نباش. بس بهتر است با هم برویم. اینطور همه در خطر میافتند. مگر صدای پای از پایشان را نمیشنوی؟ وقت تعارف نیست. آخر تو نمیتوانی به تنهایی با آنها روبرو شوی. تعدادشان زیاد نیست. شما از مسجد دور شوید، من خود را به شما میرسانم. برو جابر. زود از اینجا دور شو. میخواهی چه کار کنی؟ گفتم دور شو. جابر آمد. چه خبر جابر؟ اتفاقی نیفتاد؟ نه نگران نباشید. امام به همه شما سلام رساندن و فرمودند نمیتوانند به دیدار شما بیایند. بیان که سوالهای شما را شنیده باشند پاسخهایتان را دادند. ابو حمزه، امام بسیار مشتاق دیدار شما بودند، اما افسوس که این دیدار ممکن است خطرات زیادی برای شما به همراه داشته باشد. امام فرمودند من هر بار ابو حمزه صومالی را میبینم احساس آرامش میکنم. محمد ابن مسلم، این نامه امام است برای شما. ایشان از شما خواستند تا به طائف بازگردید و همچون گذشته مسائل فقهی را برای مردم بازگو کنید، چرا که شما به احادیثی که از امام و پدر بزرگوارشان شنیده اید تسلط و آگاهی کامل دارید. ممنون جابر. زراره، امام به شما نیز سلام رساندند و فرمودند اگر زراره نبود احادیث پدرم امام محمد باقر از بین میرفت. ایشان از شما خواستند تا همچون گذشته بر صحت و سقم احادیث اهتمام ورزید. حال دیگر مجال ماندن نیست. هرچه سریعتر به دیار خود بازگردید که خطر در کمین است. به امید دیدار زراره. به امید دیدار جابر. خدا نگهدار. جابر، زبیر کجاست؟ خواهد آمد، نگران نباشید. درنگ نکنید. چه شده جابر؟ برای زبیر اتفاقی افتاده؟ راه را بر سربازان بسته. شما کمک کنید دیگران زودتر بروند، من به یاریش خواهم رفت. صبر کن، من هم میایم. با هم میرویم، اینطور بهتر است. برویم. گل از عطر حضور تو، آزادگی و عشق رمز عبور تو. کاش ای امام حق پیش مرگتان شوم، هنگامه بلا آقا کجا روم؟ مولای من رخصت بده، غمنامه دل با کنم، با کشتگان واقعه زهر تو را معنا کنم. روبه چه بلایی به سرت آمده پسرم؟ زبیر
عنوان امام را دیدم، به من لبخند زد بدون آنکه چیزی بپرسم. اسامی آنان که مدیونشان بودم را به من داد. با مقدار دینی که دارم ای خلقت گل از عطر حضور تو، آزادگی و عشق رمز عبور تو. کاش ای امام حق پیش مرگتان شوم، هنگامه بلا آقا کجا روم؟ مولای من رخصت بده، غمنامه دل با کنم، با کشتگان واقعه زهر تو را معنا کنم. در دورانی که سرکوب و خفقان عباسیان منزل امام صادق علیه السلام و فعالیت‌های علمی و فرهنگی آن حضرت را محصور کرده بود، شاگردانی چون جابر ابن حیان، هشام ابن حکم، مفضل ابن عمرو کوفی، جابر ابن یزید جعفی، ابو حمزه سمالی، عیسی ابن عبدالله قمی، هشام ابن سالم، علی ابن یقطین، محمد ابن علی ابن نعمان، زرارت ابن اعین، جمیل ابن دراج، خریز ابن عبدالله سجستانی، محمد ابن مسلم، ابو بسیر مرادی و هزاران شاگرد برجسته دیگر در اقصا نقاط بلاد اسلامی پراکنده شدند و توانستند نهضت علمی آن حضرت را در بین مردم اشاعه دهند و موجبات گسترش علوم الهی را فراهم آورند. در چنین شرایطی امام صادق علیه السلام با تأسیس شبکه وکالت که متشکل از شاگردان برجسته ایشان بود توانستند دسیسه حکومت عباسی را خنثی کنند، دسیسه‌ای که در صورت وقوع ارتباط مردم را با ائمه قطع می‌کرد. با انسجام یافتن سازمان وکالت، نسل‌های بعدی تربیت یافتگان این مکتب در دوران امامت امام مهدی عجل الله تعالی فرجه شریف و در زمان غیبت آن حضرت توانستند ارتباط آن حضرت را با توده‌های مردم حفظ کنند، ارتباطی که تا به امروز ادامه دارد.